آدولف اسم هر کسی رو که میشناخت روی کاغذ نوشت. به شدت بی پول شده بود و دیگه نمیتونست زندگیش رو ادامه بده. تصمیم سختی گرفته بود. آدولف به خودش ایمان داشت ولی نمیدونست که چه جوری باید به بقیه اثباتش بکنه. میدونست که باید هنرمند بشه، اونم نه یه هنرمند عادی. این حس رو از بچگی با خودش به همراه داشت. هر شب رو با رویای هنرمند شدن توی خیابون‌های وین میخوابید و دوست داشت انقدر بزرگ و مشهور باشه که همه جهان بشناسنش. بعد از کلی فکر بالاخره تصمیمش رو گرفت. به همه اون اسمهایی که نوشته بود نام زد و از همه‌شون درخواست کمک کرد. خیلی از کسایی که بهشون نام زده بود اصلاً جوابش رو ندادن و اونایی هم که جواب دادن فقط شاید اگه آینده رو میدونستن جواب بهتری برای آدولف جوان میفرستادن. سلام، من آرمان قاسمی هستم و این اولین اپیزود پادکست دیدگاهه. هر هفته با کلی موضوعات مختلف اپیزود داریم و قرارمون هم اینه که با زبون ساده به سوالات پرتکرار پاسخ بدیم. گاهی هم مثل الان به تاریخ سر میزنیم چون اینو میدونیم که تاریخ همواره تکرار میشه و اگه از اتفاقات گذشته درس نگیریم به ناچار مجبوریم که دوباره اونها رو تجربه کنیم. با وجود اینکه سالهای زیادیه که از مرگ هیتلر میگذره و محتواهای زیادی از زندگیش ساخته شده، هنوز که هنوز زندگی پیشوای نازی‌ها جذابه. این جذابه که یه جوون فقیر و ناامید چجوری تونست مسیر تبدیل شدن به یه دیکتاتور بزرگ رو طی کنه و میلیون‌ها آدم رو به صورت مستقیم و غیر مستقیم به قتل برسونه. برخلاف تصور عامه مردم، هیتلر یه هیولای خونخواری که تمام عمرش رو صرف از بین بردن دشمنان و مخالفانش میکرده اصلاً نبوده. بهتره بگم که ترسناکترین و هولناکترین بخش کاراکتر هیتلر همینه که با آدم‌های عادی فرق خاصی نمیکرده. اونم مثل همه ما بود، مثل ما راه میرفت، مثل ما حرف میزد و مثل ما غذا میخورد. اصلا اگه اون یه آدم عادی نبود که هیچ وقت نمیتونست بیش از 80 میلیون آلمانی رو با خودش همراه بکنه. برای بیوگرافی هیتلر باید بریم سراغ اول ماجرا. باید یکم برگردیم عقب. باید ببینیم که شرایط آلمان قبل از پیشوای نازی‌ها چجوری بوده و مردم تو چه وضعیتی بودن. قضیه از اونجایی شروع میشه که بعد از جنگ جهانی اول و تحقیر شدید ملت آلمان، مردم این کشور به یه آدمی نیاز داشتن که بتونه انتقامشون رو از اروپایی‌ها بگیره. قبلش آلمان واسه خودش یه قدرت بزرگی توی اروپا محسوب میشده و حالا اونا جز یه کشور شکست خورده چیز دیگه‌ای نبودن. جریمه و خساراتی که آلمان مجبور بود طبق قرارداد ورسای پرداخت کنه باعث شده بود بسیاری از کسب و کارها در آلمان از بین برن. فقر و مشکلات اقتصادی هم روز به روز توی آلمان بیشتر میشد. راستی بهتره که بگم درباره چه سالی دارم حرف میزنم. 1918 جنگ جهانی اول تموم میشه و خب به موازات اون مشکلات اقتصادی آلمان هم شروع میشه. هیتلر دقیقاً همون کسی بود که مردم آلمان منتظرش بودن. کاریزمای منحصر به فردش و قدرت رهبریش باعث شد که مردم اون رو به عنوان پیشوای خودشون بپذیرن. حالا وقتشه که برگردیم به بیوگرافی هیتلر. آدولفوس هیتلر در 20 اپریل 1889 در خانواده‌ای کاملا معمولی و در شهر کوچیکی در اتریش به دنیا اومد. پدر و مادرش خیلی توی زندگی هیتلر تأثیر داشتن. پدرش عصبی بود و عموماً در حال تنبیه کردن آدولف و دیگر بچه‌هاش بود. اما برعکس پدرش مادر دلسوزی داشت. سعی می‌کرد که همیشه آدولف رو حمایت بکنه. رفتار پدرش روی آدولف تأثیر میذاره و آدولف هم توی کودکی پرخاشگر و سر به هوا بود. کلاً توی همه کتاب‌های تاریخی به خانواده دوست بودن هیتلر اشاره شده و با اینکه پدرش آنچنان رفتار مناسبی باهاش نداشته، همواره پدر مادرش رو دوست داشت. مادر آدولف سومین همسر پدرش بود. پدر هیتلر آلویس هیتلر نام داشت و از ابتدا فامیلیش هیتلر نبود. یه داستان طولانی داره که چی شد به فامیلی هیتلر رسیدن، ولی خب در همین حد بدونیم که هیتلر در لغت به معنی کسیه که در کلبه زندگی میکنه.
آدولف چهارمین بچه از 6 بچه پدر و مادرش بود و 3 تا از خواهر برادرای هیتلر توی نوزادی از بین رفته بودن. زمانی که 8 سالش بود به کلاس‌های آوازخوانی میرفت و توی کلیسا سرودهای مذهبی میخوند. حتی توی اون زمانها به فکر کشیش شدن هم افتاده بود. در کل هیتلر کودکی آنچنان خوبی رو تجربه نکرد. بیشتر اوقات با تنبیه پدرش مواجه میشد و البته مادرش همیشه سعی میکرد که ازش محافظت بکنه. همچنین به خاطر اینکه اخلاق چندان خوبی هم نداشت، دوست و رفیق زیادی سمتش نمی اومدن. سال 1900 بود که برادر کوچیکتر آدولف که اسمش ادموند بود به علت سرخک میمیره و این اتفاق خیلی روی روحیه آدولف تاثیر منفی میذاره. بعد از این اتفاق آدولف تبدیل میشه به یک کودک منزوی، افسرده و پرخاشگر. بیشتر اوقات در حال دعوا با معلماش و پدرش بود و یکم درباره پدر آدولف بیشتر اگه بخوایم بدونیم بازنشسته گمرک بود. خیلی دوست داشت که پسرش هم همین شغل رو در آینده ادامه بده، ولی خب هیتلر از بچگی انگار اون تصمیمش رو گرفته بود. از بچگی دوست داشت که هنرمند بشه. دوست داشت که به مدرسه هنر بره، ولی خب با مخالفت سرسخت باباش مواجه میشه و آدولف رو به زور به مدرسه فنی میفرسته. با این حال آدولف هم سرسخت‌تر از این حرفا بوده که کم بیاره و روی آرزوی بچگیش پافشاری میکنه. توی کتاب نبرد من از زبون خود هیتلر میخونیم که عمدن در درسای خودش موفق نمیشده تا پدرش ببینه که چقدر توی مدرسه فنی استعداد کمی داره و بهش اجازه بده که به دنبال رویای خودش و مدرسه هنر و این داستانها بره. هیتلر 14 ساله بود که پدرش رو هم از دست داد. با اینکه رابطه خوبی باهاش نداشت، ولی این اتفاق خیلی ناراحتش میکنه و از مدرسه به کلی انصراف میده. 4 سال بعد، یعنی در 18 سالگی، مادرش رو هم از دست میده. این 3 اتفاق از هیتلر جوونی افسرده، فقیر و در نهایت بی خانمان میسازه. مادرش تنها کسی بود که بهش ایمان داشت و 1 سال بعد از مرگ مادرش، یعنی توی سال 1908، هیتلر 4 سال رو توی خیابون‌ها میگذروند. رسما بی خانمان شده بود و تنها کاری که انجام میداد ساخت کارت پستال بود و اونا رو هم توی خیابون‌های وین میفروخت. با پول ناچیزی که به دست می آورد تنها میتونست که جوری زندگی کنه که فقط زنده بمونه. شاید براتون جالب باشه که هیتلر تا قبل شروع جنگ جهانی اول 2000 تا کارت پستال طراحی کرده بود و برخلاف آیندهش توی این زمان از زندگیش اصلاً یهود ستیز نبود و مشتریان یهودی زیادی داشت. توی این سالها آدولف بدترین شرایط توی زندگیش رسیده بود. شاید اگه کسی توی این شرایط اون رو میدید اصلاً هیچ وقت باورش نمیشد که همین فرد قراره یه جهان رو به جون همدیگه بندازه. با اینکه توی اون زمان زندگی هیتلر اصلا شرایط مناسبی نداشت، ولی هنوز که هنوزه روی اون رویای بچگی خودش پافشاری میکرد. هنوز دوست داشت که هنرمند بشه و اونم یه هنرمندی که همه جهان بشناسنش. هیچ شغلی رو انتخاب نمی‌کرد، فقط به همون کارت پستال طراحی کردن بسنده می‌کرد و به اعتقادش هنرمند نباید منبع مالی دیگه‌ای جز هنر داشته باشه. 2 بار تلاش خودش رو کرد تا بتونه توی آکادمی هنرهای زیبای وین قبول بشه. ولی خب بهتره بگم که از بخت بد جهان اساتید این آکادمی هر 2 بار هیتلر رو فردی بی‌استعداد خطاب کردن. در صورتی که پیش خودش مطمئن بود که تنها دلیلی که تا حالا هنرمند بزرگی نشده به خاطر اینه که نشناختنش و زیر دست و بالش رو نگرفتن. بعد از این اتفاقات هیتلر تصمیم گرفت که آخرین تلاش خودش رو برای راه هنرمند شدن انجام بده. اسم هر کسی رو که میشناخت از دوستاش بگیرین تا همه فامیلاش رو روی کاغذ نوشت و برای همه‌شون نامه نوشت. توی نامه گفت که لطفاً هر مقداری که میتونین بهم کمک مالی بکنید و با این کارتون شما دارین به یه هنرمند کمک میکنید. به زودی قراره به یه هنرمند بزرگ تبدیل بشم و کل جهان رو با هنرم فتح خواهم کرد. اما یه بار دیگه از بخت بد جهان حتی 1 نفر هم براش پول نمیفرسته. اکثرا که اصلا جوابشو نمیدن و یه چند تا جواب میاد که گفته بودن به جای این حرفا بره سراغ یه شغلی تا بتونه به زندگیش ادامه بده. و هیتلر بالاخره برای اولین بار در زندگیش از هنرمند شدن ناامید میشه و تصمیم میگیره که وارد ارتش بشه. یک سال بعد از اینکه هیتلر وارد ارتش شد، توی سال 1914 رسما جنگ جهانی اول شروع میشه و به صورت داوطلبانه برای نیروی زمینی پادشاهی بایرن نام‌نویسی میکنه. در نهایت و در پایان جنگ جهانی اول، هیتلر به خاطر شجاعتی که توی جنگ به خرج داد 2 تا صلیب آهنی دریافت میکنه و تو سال 1918 هم نشان درجه 1 صلیب آهنی رو تونست دریافت بکنه.
این جوایزی که هیتلر به خاطر شجاعتش توی جنگ جهانی اول دریافت میکنه با توجه به درجه‌ای که داشت اتفاق خیلی خاص و کم نظیری بود. جنگ جهانی اول توی سال 1918 به پایان میرسه و آلمان به کشوری شکست خورده و تحقیر شده تبدیل میشه. 13% از خاک خودش رو هم طبق قرارداد ضد آلمانی ورسای از دست میده. بعد از این اتفاق هیتلر به عنوان جاسوس در اطلاعات ارتش شروع به فعالیت میکنه. به احزاب مختلف سر میزده تا فعالیتی ضد نظام انجام نده. در اینکه حس یهود ستیزی هیتلر چه زمانی درونش شکل گرفته بوده به صورت دقیق مشخص نیست، ولی خب مورخا پیش بینی میکنن که بعد از شکست سخت آلمان بود که یهود ستیزی در هیتلر رشد میکنه، چون یکی از مقصران قرارداد ورسای رو یهودیان میدونسته. حضورش توی جنگ حس میهن پرستیش رو خیلی تقویت کرده بود و به اعتقادش آلمان جنگ رو توی میدان نبرد نباخت، بلکه توسط غیر نظامیا از پشت خنجر خورد. توی سال 1919 یعنی یه سال بعد از پایان جنگ جهانی اول، هیتلر در یه سری گردهمایی‌های حزب کارگر آلمان یا همون نازی شرکت میکنه. خیلی جذب ایدئولوژی‌های این حزب میشه و اونقدر علاقش زیاد میشه که رفته رفته به یکی از اعضای اصلی حزب نازی تبدیل میشه و به خاطرش کامل از ارتش بیرون میاد. نکته جالبی که درباره عضوگیری حزب نازی هست اینه که هیتلر در واقع عضو 55م حزب کارگر آلمان بود، ولی خب برای اینکه این حزب جمعیت خودش رو بزرگتر نشون بده شمارش رو از 500 شروع کرده بودن و هیتلر میشد 555مین عضو این حزب. با سخنرانی‌های پرشوری که انجام میداده باعث میشده که افراد زیادی به حزب نازی علاقه‌مند بشن. دقیقاً همین جاها اولین قدم رو برای شکلگیری دیکتاتوری خونخوار برمی‌داره. سخنرانی یکی از کارهایی بود که انگار براش به دنیا اومده بود. شیوه حرف زدنش میتونست همه رو به وجد بیاره و هر بار به طرفدارای نازی اضافه بکنه. خیلی زود هیتلر به فکر عملی کردن یک کودتا میفته. تو سال 1923 هیتلر و دیگر اعضای حزب دست به کودتای علیه جمهوری وایمار که حکومت وقت آلمان بود میزنن. اما خب این کودتا اونقدر نتونست دووم بیاره چون هیتلر و اعضای دیگه حزب نازی اونقدر هنوز نتونسته بودن قدرتمند بشن و خیلی زود آدولف و متهمان دیگر دستگیر میشن و زندان میافتن. از این کودتا در تاریخ به نام کودتای آبجو فروشی یاد میشه، چون اولین اقدامشون واسه کودتا حمله کردن به یه میتینگ 3000 نفری بود که داشت توی آبجو فروشی برگزار میشد. بعد از محاکمه هیتلر به 5 سال حبس محکوم میشه، ولی خب حدوداً 13 ماه رو توی زندان میگذرونه. در همین 13 ماه بخش‌های زیادی از کتاب نبرد من رو به رودولف هس که دوست و همبندیش بود دیکته میکنه. نبرد من یه اتوبیوگرافیه که درباره اهداف و استراتژی‌های هیتلر در زمینه کشورداری و قدرتمند شدن دوباره آلمانه. هیتلر در این کتاب یهودیان رو میکروب‌ها و زندانیان بین‌المللی جامعه توصیف میکنه و به نظرش نابودی یهودیان بهترین راه حل ممکنه. این کتاب سالانه حدود $1,000,000 برای هیتلر درآمد داشت. بعد از آزادی از زندان به این نتیجه رسید که با زور و کودتا نمیتونه به قدرت برسه. اینو فهمید که تنها راهی که میتونه اونو به قدرت برسونه نفوذ به بدنه حکومته. حوادث تاریخی هم در به قدرت رسیدن هیتلر تاثیرگذار بود. در سال 1929 بازار سهام آمریکا سقوط کرد. تأثیری که این اتفاق روی آلمان گذاشت ویرانگر بود. میلیون‌ها نفر از کار بیکار شدن و چند تا بانک بزرگ ورشکسته شدن. هیتلر و حزب نازی تونستن با استفاده از شرایط اعضای حزب رو بالاتر ببرن و وعده دادن که عهدنامه ورسای رو باطل، اقتصاد رو تقویت و برای بیکاران شغل ایجاد میکنن. در سال 1930 حزب نازی آدولف رو با 18% آرا و 107 نماینده به رایشتاگ یا همون مجلس آلمان میفرسته و هیتلر رسما تبدیل میشه به دومین قدرت سیاسی آلمان. خب میرسیم به سال 1932. هیتلر تصمیم میگیره که برای مقام ریاست جمهوری با هیندنبورگ رقابت بکنه. توی انتخابات شرکت میکنه. اون سال قوقا را میندازه توی آلمان و به شدت طرفدار پیدا میکنه. یکی از کارهای خاص و جدید هیتلر استفاده از هواپیما برای تبلیغات خودش بود. تا به حال چنین استفاده‌ای از هواپیما نشده بود و شعار هیتلر بر فراز آلمان شعار انتخاباتیش بود. در هر دو دور انتخابات هیتلر دوم میشه و هیندنبورگ 84 ساله پیروز میشه. هیندنبورگ رئیس جمهور وقت آلمان هم بود. با اینکه هیتلر در انتخابات شکست خورده بود ولی خب توی آلمان به شدت طرفدار پیدا کرده بود. به یه نیروی قدرتمند تبدیل شده بود. هیندنبورگ این رو میدونست که هیتلر طرفدارای زیادی داره و تصمیم میگیره که صدر اعظمی رو به هیتلر بسپاره.
توی سال 1933 هیتلر توی 43 سالگی صدر اعظم آلمان میشه و رایش سوم متولد میشه. اما هیندنبورگ رایشتاگ رو منحل میکنه و توی انتخابات بعدی حزب نازی با 37% آرا و 230 کرسی تبدیل به حزب اول آلمان میشه. هیتلر خودش رو فرمانروای آلمان میدونست. هیندنبورگ 84 سالش بود و اداره بیشتر امور به دست هیتلر بود. عملاً قدرت اول آلمان شمرده میشد. هیتلر در میان چند تا شاهد به دوستش گورینگ میگه که هیچ کسی نخواهد توانست قدرت را از دست ما خارج کند مگر مرگ. اما باز هم هیندنبورگ رایشتاگ رو منحل میکنه و تاریخ انتخابات بعدی رو 1 ماه بعد اعلام میکنه. ولی قبل از انتخابات ساختمان رایشتاگ آتیش میگیره و میسوزه. گورینگ دوست هیتلر این اتفاق رو یه توطئه از سمت کمونیست ها میدونسته. بعد از آتیش گرفتن ساختمان رایشتاگ، هیتلر برای برقراری نظم عمومی فرمان آتش رایشتاگ رو به هیندنبورگ پیشنهاد میده و یه جورایی اونو مجبور میکنه که این فرمان رو امضا بکنه. توی این فرمان 7 ماده قانون اساسی که حقوق اساسی شهروندان آلمانی رو تضمین میکرده به تعلیق در میاد. اون 7 ماده رو براتون میخونم. امنیت غذایی، آزادی بیان، آزادی مطبوعات، حق اجتماعات و گرد همایی، حریم خصوصی بسته‌های پستی، محافظت از املاک خصوصی و مسکونی، حریم خصوصی تلفن‌ها. این 7 تایی براتون خوندم به تعلیق در میان. و کمی بعد از این ماجرا هیتلر با جلب موافقت هیندنبورگ صلیب شکسته که نماد حزب نازی بود رو جایگزین پرچم سیاه و سرخ و طلایی جمهوری وایمار میکنه. عملاً دیگه همه کاره کشور آلمان هیتلر بوده. پرچم رو حتی عوض میکنه. کاملاً مشخصه که هیندنبورگ صرفاً در ظاهر قضیه رئیس جمهور بوده. هیتلر خیلی باهوش بود. همواره باور داشت که در صورت زیاد شدن فاصله طبقاتی، قشر ضعیف جامعه توانایی قیام علیهش رو دارن. در همین راستا همیشه سعی میکرد که یه رفاه نسبی اجتماعی رو برای طبقه کارگر فراهم بکنه. اینم باید بگم که شرط استفاده از این رفاه رو اعتقاد محکم به حزب نازی گذاشته بود. در نهایت روزی که هیتلر منتظرش بود بالاخره رسید. 2 آگوست 1934 هیندنبورگ میمیره و طبق قانون آلمان صدر اعظم باید جایگزین میشده. در 19 آگوست رایشتاگ به ادغام ریاست جمهوری و ریاست دولت رأی میده و طی انتخاباتی 89.9% مردم آلمان به هیتلر رأی میدن و به چیزی که مدت‌ها منتظرش بود میرسه. میزان محبوبیت هیتلر رو فقط توی این انتخابات ببینید که تقریباً 90% مردم به رئیس جمهور شدن هیتلر رأی داده بودن. همچنین همه راه‌هایی که امکان داشت هیتلر برکنار بشه از بین رفته بود و شعار سابق یک ملت، یک رایش، یک خدا تبدیل شده بود به یک ملت، یک رایش، یک پیشوا و رسماً دیکتاتوری هیتلر در این نقطه شروع میشه. یکم فاصله میگیریم از فضای سیاسی که هیتلر توش بود و میریم یکم جلوتر، میریم به هولوکاست میپردازیم و درباره هولوکاست یکم حرف میزنیم. به فاجعه تاریخی که هر چقدر دربارش حرف بزنیم واقعا کمه. بهتره که از اینجا شروع بکنیم. در جایی هیتلر نوشته که ما فقط با نابودی یهودیان میتونیم سلامتی خودمون رو به دست بیاریم. مطمئن بود که قراره نسل‌کشی بزرگی رو به سرانجام برسونه. از نوشته‌های هیتلر توی کتابش، توی سخنرانی‌هاش و همه اینها اعتقاد عجیبی داشت به اینکه یهودی‌ها باید نابود بشن. اصلا باید این گروه از روی زمین پاک بشه. این اعتقاد میتونست از اون حس میهن پرستیش و به خاطر اون شکست آلمان توی جنگ جهانی اول ایجاد شده باشه. دیکتاتوری هیتلر اردوگاه‌های کار اجباری، آزمایشگاه‌های علمی سری و کوره‌های آدمسوزی ایجاد کرده بود و طی هولوکاست حدود 6 میلیون نفر از بین رفتن که شامل یهودی‌ها، کمونیست‌ها، اسرای جنگی، معلولین، کولی‌ها، همجنسگرایان مرد و همه مخالفان حزب نازی می‌شدند. در کنار نسل‌کشی یهودیان، نازی‌ها قصد داشتند که جمعیت مناطق فتح شده رو 30 میلیون نفر کاهش بدن و برنامه داشتن که از طریق طرح گرسنگی به این هدفشون برسن. حالا طرح گرسنگی چی بوده براتون یه توضیح کوتاهی میدم. قرارشون اینجوری بوده و برنامه‌ریزی‌هاشون اینجوری بوده که شهرهایی رو که فتح میکنن برای اونها طرح گرسنگی بذارن. طرح گرسنگی اینجوری بوده که فقط غذا به شهروندان و نیروهای نظامی آلمان میرسیده و یه جورایی انحصار غذا بوده. اصلاً به مردمان اون شهرهایی که فتح میکردن غذایی نمیرسوندن و با این روش میخواستن که جمعیت اون مناطق فتح شده رو کاهش بدن.
نازی‌ها از مفهوم بهداشت نژادی پیروی می‌کردند. توی سال 1935 هیتلر 2 قانون رو به رایشتاگ داد که یکیش ممنوع بودن ازدواج آریایی‌ها با یهودیان که بعدها بیشتر شد و دیگه فقط یهودی‌ها نبودن، کولی‌ها، سیاه‌پوستا، فرزندان حرامزاده هم اضافه شده بودن به این قانون. و دومیش هم ممنوع بودن استخدام زنان غیر یهودی زیر 45 سال برای کار در خانه یهودیان بود. هیتلر هر جوری بوده میخواسته با قانون و این چیزها جلوش رو بگیره که یه وقت نشه یه آریایی پایینتر از یه یهودی باشه یا اینکه براش کار بکنه، براش کلفتی بکنه و اصلا نمیخواسته این اتفاقا بیفته. به شدت نژاد خودش رو دوست داشته و به نظرم هیتلر نژاد پرست ترین آدم توی جهان بوده تا حالا. سربازان متفقین شامل بریتانیا، آمریکا و جماهیر شوروی هنگام پیشروی به سمت اروپا برای عقب راندن آلمان اردوگاه‌های مرگ رو پیدا کرده بودند و نازی‌ها که می‌دونستن شکست دارن می‌خورن، تلاش کردن تا شواهد جنایات خودشون رو توی اردوگاه‌ها از بین ببرن. هولوکاست از سال 1941 تا پایان جنگ جهانی دوم طول کشید. خب میرسیم به سبک زندگی هیتلر. هیتلر در کنار اینکه انسان سنگدل و بیرحمی بوده، اخلاقیات و سبک زندگی خاص و جالبی داشته. هیتلر توی سال 1938 مرد سال دنیا از نظر مجله تایم انتخاب میشه. با همه اون نسل‌کشی‌هاش از گربه میترسیده و جالبه بدونین که هیتلر توی سال 1939 نامزد دریافت جایزه صلح نوبل میشه. بیش از اندازه از دشمناش میترسیده و این ترس به اندازه‌ای بود که افرادی رو برای تست غذا که عموماً هم غذاها گیاهی بودن به استخدام خودش درآورده بوده که قبل از اینکه حالا می‌خواسته غذا رو بخوره اونا تست می‌کردن. گفته میشه که خیلی شکلات دوست داشته و روزانه تا 1 کیلو شکلات شیرینی مصرف می‌کرده. یکی از چیزهای خیلی عجیبی که توی زندگی هیتلر هست اینه که اینقدر از نسل کشی یهودی‌ها مطمئن بوده که آثار با ارزش یهودی‌ها رو می‌خرید و قصدش این بود که یه موزه تحت نام موزه نسل منقرض شده یهودیت بعداً راه بندازه. جالبه بدونید که رانندگی بلد نبوده و مخالف سرسخت سیگار و مشروبات الکلی هم بوده. یه نکته جالب دیگه درباره زندگی هیتلر اینه که به ساعات شب خیلی علاقه داشته و اکثر جلساتش رو در ساعات پایانی نیمه شب برگزار می‌کرده. کلاً مشکل خواب داشته و اصلا نمیتونسته توی شب درستایی بخوابه. ویلیام پاتریک هیتلر برادرزاده هیتلر بوده که به آمریکا مهاجرت میکنه و در جنگ جهانی دوم بر علیه عموش میجنگه. اینم یه اتفاق خیلی جالب بود توی زندگی نامه هیتلر. زنای زیادی توی زندگی هیتلر نقش داشتن. خواهر ناتنی هیتلر، پاولا، تو سال 1925 که هیتلر ثروتمند شده بود میاد پیشش تا باهاش زندگی بکنه. پاولا تا آخرای جنگ باهاش در تماس بود و ازش خبر داشت. خواهرزاده هیتلر، گلی رافوال، 17-18 سالش بود و عده‌ای معتقدن که هیتلر عاشق گلی بود، اما اون عاشق راننده شخصی هیتلر شده بود. زمانی که هیتلر این موضوع رو فهمید به سرعت راننده خودش رو اخراج میکنه و گلی رو توی خونه حبس میکنه. گلی دانشجوی پزشکی بود و فقط اجازه داشت که با راننده مشخص به دانشگاه بره و بعد کلاساش هم برگرده. حتی براش مراقب گذاشته بود که یه وقت با پسر غریبه‌ای حرف نزنه. یه روز یه بحثی بین هیتلر و گلی شکل میگیره و گلی مستقیم اعلام میکنه که هیتلر رو دوست نداره و عاشق یکی دیگه است. روز بعد جنازه گلی پیدا میشه. این مرگ اون زمان تحت عنوان خودکشی ثبت میشه، ولی خب مورخان برخیشون معتقدن که خود هیتلر گلی رو کشته بوده. در مجموع معشوقه های هیتلر 8 نفر بودن که از خیلی هاشون اطلاعات زیادی در دسترس نیست. مشهورترینشون اوا براون بود که بعد از گذشتن 1 سال از مرگ گلی، هیتلر باهاش توی استودیوی عکاس شخصیش هایریش هافمن آشنا میشه. در ضمن همینجا بهتون پیشنهاد میکنم که اگه به داستانهای هیتلر و نازی‌ها علاقه دارین، کتاب خاطرات عکاس شخصی هیتلر رو حتما بخونید. نویسندش خود هایریش هافمنه و اطلاعات و عکس‌های خیلی جالبی رو توی کتابش قرار داده. در بخشی از این کتاب میخونیم هیتلر تمام کارمندانم رو میشناخت و از میان آنان اولین بار با اوا براون آشنا شد. معمولی و نسبتاً مختصر با او صحبت میکرد. بعضی اوقات که از لاک خود بیرون می آمد کمی از او تعریف میکرد که خیلی به این کار علاقه داشت. نه من و نه هر یک از همکارانم متوجه نشدیم که هیتلر به اون توجهی خاص داشته باشد، اما اوا اینطور فکر نمیکرد. به همه دوستانش گفته بود که هیتلر عاشقش شده است و او را برای ازدواج راضی خواهد کرد.
هیتلر 40 ساله بود و اوا 17 سال داشت و جالبه بدونین که اوا برای به دست آوردن توجه هیتلر 2 بار خودکشی کرده بود. همه دیکتاتورها یه روزی سقوط میکنن. اینو تاریخ بهمون بارها و بارها ثابت کرده. در روز 30 اپریل 1945 متحدین توی جنگ جهانی دوم شکست میخورن. خانه برکوف که مخفیگاه هیتلر بود تحت محاصره نیروهای شوروی قرار میگیره. توی این زمان بود که هیتلر فهمید همه اون رویاهایی که داشت داره به پایان میرسه. رویای فتح جهان به آخرین روز خودش رسیده بود. سیانوری که برای اطمینان از کشندگیش روی سگ محبوبش تست کرده بود رو به معشوقش میده و خودش هم به شقیقه راستش شلیک میکنه. معشوقه هیتلر اوا براون بود که تازه روز قبل خودکشی با هیتلر ازدواج کرده بود. پرونده قطور پیشوای نازی ها هم در این نقطه بسته میشه. هیتلر سرنوشت موسولینی رو دیده بود و هیچ وقت نمیخواست که کارش به محاکمه و اعدام توسط متفقین برسه. به همین دلیل خودکشی رو انتخاب میکنه. لینگه دوست قدیمی هیتلر آخرین کسی بود که با او ملاقات و خداحافظی کرده بود. آدولف بهش سفارش کرده بود که جسد خودش و اوا رو بسوزونه تا به دست دشمناش نرسه. و اینگونه بود که بعد از 56 سال شرورترین شخصیت تاریخ بشر به زندگیش پایان داد. خب به پایان این اپیزود میرسیم. امیدوارم که از این اپیزود لذت برده باشین. بیشک هیتلر یکی از بزرگترین قاتلان تاریخ بشریت بوده و مطالعه زندگیش خب کمک میکنه بهمون تا رفتار بهتر و مناسبتری بتونیم با دیکتاتورها داشته باشیم. پادکست دیدگاه رو میتونید در تمامی پلتفرم‌های پادکست پیدا بکنید و گوش کنید. اگه خوشتون اومد ما رو هم دنبال بکنید. همچنین میتونید نسخه تصویری اپیزودها رو از کانال یوتیوبمون ببینید. در ورژن تصویری اطلاعات بیشتر، عکس‌های بسیار زیاد موجوده. هر هفته منتظر اپیزودهای جدیدمون باشین تا قسمت بعدی. خدا نگهدار.